شام بچه پایتختیست، نه نخل بلدم بتکانم، نه آسمان را بخراشم. گاهی بده بازم خانم دستی، اما تا دستم به لیوان چایتاخت که از خاطره های مادر بزرگ می جوشه. در کوچه های خاکی که بوی دریا میدن، خواب ماهیان را می بینم و صدای شترهایی که دیگر نیستن، اما هنوز بار رویاهای کودکی را میبرن پیشم. همین که در سایه نخله ها با نسیم حرف بزنم، و گاهی لبخند بدم به کودکانی که با تیوب های کهنه بر موج خیال سوار میشن. ولی به جای بارش میلیارد به نخله کج و کله سلام میکنم. اینجا تاکسی نداریم، هر کس پای خودش را دارد و گوشی هایش کانتن نمیدن.